آیتی توحید بینم بر در و دیوارها، آیتی توحید بینم بر در و دیوارها، آسمانها کهکشانها ثابت و سیارها. این آسمان و این کهکشان که بعضش ثابتند بعضش در حرکتند، همینها دلیل بر وحدانیت خدا هم. شاهدان بر وجود خالق یکتای خویش، شاهدان بر وجود خالق یکتای خویش، بحر و برها درها دریاچه ها کهسارها. بحر ببین با اون عظمتی کلانیش، اون دشته ها و بیابان ها رو ببین با اون فراخیش، این دره ها رو ببین بیناشان دراه شده است، میریم زندگی ما رو پیش میبریم. اون دریاچه ها رو ببین و یاره کی ساخت. شاهدان بر وجود خالق یکتای خویش، بحر و برها درها دریاچه ها کهسارها. رو به بستان تا گواهی بر وجود حق دهند. یک بار باغ رو تماشا کن، یک بار باغ مدنیت رو، یک بار باغ پارک عینی و سامانی رو تماشا کن. چشت کشا ای فاسق بدبخت، ای منکر خدا و پیغمبر. رو به بستان تا گواهی بر وجود حق دهند، بیدها گلها علفها سرو و اسپیدارها. بیدها گلها علفها سرو و اسپیدارها. هر گل به خود یک رنگی دارد، هر گل به خود یک بوی دارد. او مگر خود از خود پیدا شد؟ این علفهای گوناگون که در او باغ میبرد خود از خود پیدا شد؟ چیست این زیبایی اندر فصل زیبایی بهار؟ چیست این زیبایی اندر فصل زیبایی بهار؟ در بیابانها چمنها جنگل و نیزارها. ببینید بهار تمام طبیعت از نو زنده بشود. میدانها، چمنزارها، بیابانها، حتی نیزار، همون نیها هم گل میکنن، سبز میشود. اینو تماشا نمیکنی؟ چیست این زیبایی اندر فصل زیبایی بهار؟ در بیابانها چمنها جنگل و نیزارها. کیست نقاشی طبیعت کین همه نقشی بدیع؟ کیست نقاشی طبیعت کین همه نقشی بدیع؟ جز خدای حی سبحان کس کند این کارها. جز خدای حی سبحان کس کند این کارها. صد گواهی بر وجود و حکمت و علمش دهند، ذره ها و سلول ها و اتم ها بارها. این ذره ها، ذریات های فیزیکی مونیسی، این سلول ها، این اتم ها، همینها شاهد آنند که اونها خالق دارند، آفریدگار دارند، نامش الله است. از اتم تا کهکشان ها تا سحابی ها همه، از اتم ها تا کهکشان ها تا سحابی ها همه، بنده حقند و فرمان بر نخود مختارها. بنده حقند و فرمان بر نخود مختارها. همینها خدمت خدا رو میکنند، همینها فرمان بردار امر خدا هستند. یا الله، اگر خداوند این
اکسیژنی که در بین زمین و آسمان برای حیات موندن من و شما آماده کرده است، این اکسیژن از فضا نابود کند، این اوباما پادشاهی کرده میتواند؟ این جاردا براون پادشاهی کرده میتواند؟ نمیتواند. والله انشاءالله اینا طغیانشان زائد شود، یه روز خدا او اکسیژن از هوا میگیرد. از اتم تا کهکشانها تا سحابی ها همه بنده حقند و فرمان بر نه خود مختارها. نه خود مختار نیستند، فرمان بر خدا هستند.